طمع داری سگی هر تیرکشی، چو ببریدی طمع سلطان خویشی. بیچاره‌وار ناله نکن پیش زندگی، کن هیچ وقت گوش به افغان نمی‌دهد. چون شهسوار خیز و بزورش سوار شو، کاین اسب مست تن به ضعیفان نمی‌دهد. یالش به دست و پنجه مردی بگیر سخت، اندر رکاب زرهلش آنگه درآر پا. گردان سرش به جانب صحرای آرزو، دل را بدار محکم و سر ده لجام را. عاجز نشو که زندگی را خوش نآید این، تو مرد باش زندگی خود مرد پرور است. دلخون مشو ز صولت کرگس طبیعتان، زان فخر کن که روزی عقها کمتر است. کس ز غیب آمد و شب گفت به آهنگ عتاب، کو مرادی برخیز. ثروت عمر که من بر تو امانت دادم، به چی صرفش کردی؟ چون صاحب غلطکار به دیوان حساب، لحظه چند زبان خاییده دادم از ترس جواب. کی به انصاف قسم که به سود خود از آن صرف نکردم چیزی. حصه صرف همان خامی طفلی کردم، حصه را به هوس‌های جوانی دادم. حصه بهر یگان روز جوانی باقی است. آمد آواز که این بنده امانت دزد است. آمد آواز که این بنده امانت دزد است. خرج بیهوده همان مال امانت کرده است. عملش کفران است، جای او زندان است، دوزخ دزدان است. حیف دنیا پر ز کین شد، حیف دنیا پر ز کین شد. غارت و کشتار دین شد، زندگی خاک زمین شد. ای خدا از چی چنین شد؟ ای خدا از چی چنین شد؟ دل به دل چون تار ناجور، زور دشمن شد به نازور. میکند آدم به خود گور. ای خدا از چی چنین شد؟ زندگی نکته‌کن چون اسب مست، گردن بس شهسواران را شکست.